توی این سوال یه المان داده شده و صورت سوال میگه مقدار تau XY رو برای این المان طوری پیدا کنید که تنش برشی ماکسیمومش بشه 80 مگاپاسکال. خب پس برای این المان ما سیگمای X رو داریم 120 مگاپاسکال، سیگمای Y رو داریم 70 تا و تau XY رو نداریم، اما میدونیم که تau ماکس بایستی باشه 80 مگاپاسکال. خب اگر من بخوام برای درک بهتر یه دایره مور ترسیم بکنم، میتونم بیام به این شکل حساب کنم. بگم سیگمای اوریج رو میتونم الان حساب کنم. سیگمای اوریج میشه سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم، یعنی 120 به اضافه 70 تقسیم بر 2 که میشه 95 مگاپاسکال. خب یه دایره مور ترسیم بکنیم. دایره مور رو محور افقی براش در نظر میگیرم اینجا، محور عمودی هم به این شکل و این هم دایره مور. فرض میکنم که دایره مور به این شکل باشه. خب اگر به این شکل باشه، با این فرض یعنی سیگمای اوریج این نقطه هست که مقدارش هست 95 و اگر به این شکل باشه ما دایره های دیگه هم به این شکل داریم که تau ماکس رو وقتی گفته 80 تا یعنی مقدار تau ماکس بوده سیگمای آ که این نقطه هست منهای 0 تقسیم بر 2 و این بوده 80 تا، یعنی سیگمای آ می شود 160 مگاپاسکال. این نقطه است. دقت کنید این با این فرض هست که دایره مور کاملا، دایره مور اصلی ما کاملا سمت راست قرار گرفته باشه. اون وقت 0 میشه نقطه‌ای که باش میتونیم شعاع دایره مور بزرگتر یعنی تau ماکس رو پیدا کنیم. با این فرض هست. حالا با این فرض میریم جلو و بعد این نقطه سیگمای B رو پیدا میکنیم، ببینیم این سیگمای B چه مقداری پیدا میکنه. اگر سیگمای B مثبت بود یعنی فرضمون صحیحه، ولی اگر سیگمای B منفی شد یعنی فرضمون غلطه. خب پس با این فرض بریم جلو. الان سیگمای A رو داریم 160 تا، سیگمای اوریج رو برای سیگمای متوسط دایره سبز رنگمون به اصطلاح داریم 95 تا. خب اگر این رو در نظر بگیریم، حالا میتونیم بیایم بگیم که شعاع دایره مور برای دایره سبز رنگ یعنی این R برابر هست با 160 منهای 95، یعنی این شعاع الان میشه 65 مگاپاسکال. پس شعاع دایره مور برای دایره سبز رنگ 65 مگاپاسکال. اما شعاع دایره مور رابطش چیه؟ R رابطش هست رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تau XY به توان 2. خب الان R رو داریم 65 تا، یعنی 65 به توان 2 برابره با رادیکال سیگمای X رو داریم مقدارش رو 120 منهای 70 سیگمای Y تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تau XY که نداریم مقدارش رو. خب میتونیم مقدار تau XY رو از این رابطه حساب کنیم. دو طرف رو این 65 رو به توان 2 اینجا نباید بذاریم، دو طرف رو به توان 2 میرسونیم و میتونیم تau XY رو مقدارش رو حساب کنیم. مقدار تau XY رو اگر حساب بکنیم این مقدار میشود 60 مگاپاسکال. خب اگر مقدار تau XY باشه 60 مگاپاسکال و شعاع دایره مور رو داشته باشیم 65 تا، سیگمای B چقدر میشه؟ بریم سیگمای B رو حساب کنیم. سیگمای B میشه شعاع دایره، میشه سیگمای اوریج منهای R. سیگمای اوریج رو داریم 95 تا، R رو هم داریم 65 تا هم شعاع ما هست. پس سیگمای اوریجمون میشه 30 مگاپاسکال و میبینیم که سیگمای B مون میشه 30 مگاپاسکال و میبینیم که سیگمای B مثبته. پس فرضی که در نظر گرفتیم صحیحه و تau XY مورد نظر مقدارش هست 60 مگاپاسکال.